बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। امروز درس ما برنامه مایکروسافت ورد است. خب پیش از اینکه طریق باز کردن مایکروسافت ورد بر شما تدریس کنیم، میم اول سری تعریف از او براتون کار میکنیم که مایکروسافت ورد چیست و به خاطر چی استفاده میشه. خب ما میم در رن نوشته میکنم وین ورد و تعریف از او رو براتون تعریف میکنم. What is MS Word and what for we use. MS Word چیست و به خاطر چی استفاده می شود. MS Word is the production of Microsoft in use for documentation, composing, letter, newspaper and office working. MS Word is the consist of title bar, quick access toolbar, caption button, ribbon, menu bar, document, ruler, scroll bar و status bar etc. خب تعریف از را گوش بگیرین. What is MS Word and what for use. امی برنامه مایکروسافت ورد چیست و به خاطر چی استفاده می شود. گفته که MS Word is the production of Microsoft. MS Word کس یکی از پروگرام‌های مربوط به کمپانی مایکروسافت است، یعنی توسط کمپانی مایکروسافت تولید می شود. پروگرام یوز استفاده میشه فور داکومنتیشن به خاطر صفحه نویسی، کمپوزینگ کتاب جور کردن یا کتاب نوشته کردن، لیتر خط نوشته کردن، نیوزپیپر به خاطر اخبار، مجلات، این آفیس ورکینگ و به خاطر کارهای دفتری استفاده می شود. ای بود تعریف MS Word. از او به بعد نوشته کرده که MS Word is the consist of میگه برنامه مایکروسافت ورد مشتمل است بر چی مشتمل است؟ تایتل بار، این جای بالا رو تایتل بار میگه. کویک اکسس تولبار، این میجای به نام کویک اکسس تولبار میگه که بعضی وقت دم بالا می باشه، دم بالا کویک اکسس تولبار. و کپشن بٹن، این میسه بٹن به نام کپشن بٹن یاد میکنه. رایبون، این می هر مینو رو که شما باز میکنین اما اجزای پایینی کسی را به نام رایبون یاد میکنین، میجای به نام رایبون یاد میکنه. مینو بار خو میرا میفهمین که فایل، هوم، اینسرت یا کل از رو به نام مینو بار یاد میکنه. داکومنت امی خود صفحه که ما نوشته میکنیم میرا به نام داکومنت یاد میکنه. رولر خطکش میگم، یک خطکش عمودی است یک افقی است که را ورتیکال رولر ایرا هورایزونتال رولر میگه. دیگه اسکرول بار، این میرا اسکرول بار میگه که صفحه را بالا و پایین میاره. این میرا به نام ورتیکال اسکرول بار، عمودی اسکرول بار یاد میکنه، ایرا به نام افقی یا هورایزونتال یاد میکنه. دیگه استیتس بار که است این می جای پایین این میره به نام استیتس بار یاد میکنه. هرچی در صفحه که ما باشیم چه قلم که نوشته کرده باشیم دیگه برای ما معلومات میده، چند لغت که نوشته کرده باشیم مکمل معلومات میده. خب حالا ما میایم این فایل خود ثبت میکنیم، در ثبت رفتم تعریف ورد چی کردم ثبت کردم. این بود تعریف ورد. حالا میایم سری طریقی باز کردن. خب طریقی باز کردن بسیار زیاد طریقه وجود داره، اما طریقایی که بسیار مهم است ما براتون کار میکنم 6 8 طریقه است. سلکو اول طریقش قسم است که میاد استارت، بعد از او آل پروگرام و بعد از او مایکروسافت آفیس. در مایکروسافت آفیس مایکروسافت ورد 2010 چی میکنین کلیک میکنین. دیگه طریق در استارت میای، در استارت مینو در بالا سر نوشته شده مایکروسافت ورد 2010 کلیک کو باز میشود. دیگه طریق در استارت که اومدی بعد از او در رن یا در سرچ نوشته میکنی که وین ورد، ایتونی که MS Word نوشته کنین. کامپیوتر که از برنامه مایکروسافت ورد به نام وین ورد میشناسه. بعد از اینکه ایرا نوشته کنین انتر کلیک کنین بعد ما چی شو عاجل باز میشه، وین ورد باز میشه. یا در سرچ که اومدی نوشته کو بگو CMD، بعد از انتر کلیک کو یک صفحه سیاه باز میشه. دیگه نوشته کو بگو استارت باز کو برای ما اسپیس چی را باز کنم برات وین ورد برای ما باز کو. بعد از انتر کلیک کو عاجل برنامه مایکروسافت ورد چی میشه باز میشه برای ما. این دیگه طریقش بود. دیگه د استارت که اومدی آل پروگرام، هر پروگرامی که خواسته باشی برو امور باز کو، رایت کلیک کو سر از او پراپرتیز برو.
در پراپرتیز که رفتی سل کو دیجی یک آپشن است به نام شورتکت. این شورتکت چی کار میکنه؟ هر وقت که تو خواسته باشی بر از یک شورتکت بتی میتونی، مثلا من این شورتکت میتونم آل کنترل دی اپلای کلیک کو اوکی. هر وقت که تو برنامه مایکروسافت ورد کار داشتی ضرورت بر از این نیست که تو در استارت میای آل پروگرام بعد از مایکروسافت آفیس رو میپالی، فقط از کیبورد آل کنترل دی رو فشار پرس کو چی میشه؟ برنامه مایکروسافت ورد باز میشه. این دیگه طریق بسیار مهم طریق بود. دیگه من رایت کلیک کنم نیو، از طریق ایزی طریق هم میتونم از طریق نیو مایکروسافت ورد داکومنت کلیک کو دبل کلیک کو عاجل چه میشه برای ما باز میشه. دیگه طریقش چه قسم میتونم از طریق شورتکت هم باز کنیم. رایت کلیک کو نیو برو، بعد از اون مایکروسافت شورتکت انتخاب کو، براوز برو، بعد از اون مای کامپیوتر دبل کلیک کو، درایو سی دبل کلیک کو، در مؤخر سل کو نوشته کده مایکروسافت پروگرام فایل، بعد از اون مایکروسافت آفیس انتخاب میکنی، اینا مایکروسافت آفیس، بعد از اون پایین می آفیس 14 را انتخاب میکنی و بعد از کلی پروگرام های آفیس که هست در اینجا غلطی دگیست کدام پروگرام کار داریم ما وینورد در مؤخر پروگرام سل کو دبل این وینورد کلیک کو، بعد از اوکی نیکست و فینیش این آمد کار داشتی دبل کلیک کو استفاده کنی. دیگه از این طریق هم میتونم که ما تاسک بار رایت کلیک کنم، تول بار برم، ادرس بار انتخاب کنم، حالا هر پروگرامی که کار داشته باشی نام زور نوشته کنم. مثلا ما وینورد کار داریم فقط انتر کلیک کو چی میشه برای ما؟ برنامه مایکروسافت ورد برای ما باز میکنم. خوبی بود طریقی باز کردن. حالی من سری منو شروع میکنم. بخیر اول منوی که ما کار میکنیم منوی فایل است برای ما. در منوی فایل خب پیش از اینکه منوی فایل برات باز کنیم اینجا برای ما یک فرمول است مساوی آرندی شیفت نو را کلیک میکنی و صفر را کلیک میکنی، یعنی قوس شروع و قوس بسته میه. وقتی که شما انتر کنین در اینجا سیو پاراگراف تکست است که فرمول از طرف کمپانی مایکروسافت ساخته شد. در هر کامپیوتری که شما خواسته باشین این چیز اپلای میشه. سیو پاراگراف خط برای ما میاره. میتونید در موقعات شما پاراگراف که وقتی که مساوی آرندی نوشته کنین چندین دفعه بخواسته باشید میگم یک پاراگراف زیرو بیار برای ما، اگر دو نوشته کنید دو پاراگراف زیرو میاره، اگر 100 نوشته کنید 100 پاراگراف زیرو میاره. فکر کنید نمی خط نوشته کنید میخوای را ثبت کنی بیا در فایل که اومده بگو برادری را من ثبت میکنم. در کدام جای ثبت میکنین؟ در دسکتاپ ثبت میکنم، در مای داکومنت ثبت میکنم. نرمال وقتی که تو جای انتخاب نکنی خود به خود در مای داکومنت ثبت میشه. این چیز یا اتاقای کامپیوتر است. اگر میخواید در درایو 2 سی ای در کدام جای مختلف ثبت میکنم، مثلا در دسکتاپ ثبت میکنم، بعد از اون نام برش انتخاب میکنم. به نامی که میگم به نام 1 ثبت میکنم، فقط بگو سیو. آلی را بسته کو مایکروسافت ورد سر کو در دسکتاپ یک فایل است به نام 1. هر وقت کار داشتید دبل کلیک کو باز میکنی، باز میشه. این بود یک وظیفه فایل. دیگه ما پاسی را بسته کردم کنترل ان صفحه نو گرفتم. دیگه چیزی را نوشته کردم میخواستم میره صاف کنم، میام در فایل که اومدم میگم سیو صاف میکنم. در کدام جا صاف میکنی؟ در دسکتاپ صاف میکنم به نام چی؟ به نام جمیل صاف میکنم. مگم این دفعه رمز پاسورد میتم. بیا در تولز که اومده بگو جنرال آپشن، در جنرال آپشن که اومده پاسورد دلخواه خود بتی برش. مثلا من میگم اسد پاسورد دادم برش، پایین باز نوشته میکنم اسد، فقط اوکی کلیک کو. بعد از اون 4 دفعه این پاسورد طلب میکنه، بعد از اون پاسورد بتی اوکی، بعد از اون پاسورد بتی اوکی و بعد از اون سیو کلیک کو. آلی را بسته کو. وقتی که شما برنامه مایکروسافت موفایلی که تو در جمیل به نام جمیل در دسکتاپ صاف کردی دبل کلیک کو که باز میکنی از پیش رمز پاسورد طلب میکنه، پاسورد ابتی برش، بعد از اوکی. اون وقتی که پاسورد دادی باز میشه، اگر ندادی هیچ امکان نداره که فایل ما باز شود. دیگه وظیفه نیو سیو چیز یک چیز را نوشته کردی میخواستی را ثبت کنی، بیا در فایل ما ثبت میکنم. در کدام جا ثبت میکنی؟ در روی دسکتاپ. او جگه تو میخوای کدام فولدر جور میکنی بیا جا کلیک کو بگو فولدر جور میکنم. به نام کی جور میکنی؟ مای دیتا، به نام اینمی نام جور میکنم. خوب این را کلیک کو بگو اوپن را باز کو و فایل ثبت کو به نام خان ثبت کو. دوجا کلیک کو جا که کلیک کرده بگو به نام خان ثبت میکنم. ثبت کلیک کو سل کو این را بسته کو. در دسکتاپ یک فولدر آمده به نام مای دیتا. وقتی که شما دبل کلیک کنین باز کنین داخل از او فایل است به نام خان. آلی تو میخواستی اینمی فایل چی کنی؟ هاید کنی، از روی صفحه گم کنی. رایت کلیک کو برو پراپرتیز بگیر چی کو هاید، اپلای انتخاب کو اوکی. بعد از اوکی اونو فولدر چی شد؟ آلی استا. چرا؟ به خاطر از اینکه اگر میخوای بیخی گم شه بیا در کنترل پنل آپشن های زیر کسی تغییر داده در فولدر آپشن بیا. وقتی که فولدر آپشن انتخاب کردی برو در ویو بگو دو نات شو هاید ان فایل اپلای. بعد از اوکی آلی اون فولدر چی شد؟ گم شد. اگر خودت کار داشتی پس بیا در کدام جای در استارت برو کنترل پنل، بعد از او فولدر آپشن در ویو که رفتی بگو شو امور پس نشان بده، اپلای کلیک کو اوکی. یک طریق.
این اینجا آمده. پس اینا دیلیت میکنم. دیگه طریقه گوش بگیرین. آمدم یک فایل جور کردم اینجا، اینا نوشته کردم میخواستم صاف کنم. در کدام جای در فایل بیا، در سیو در روی دسکتاپ صاف میکنم. اونجا یک فولدر جور میکنم با نام اسد، او رو اوپن میکنم. فایل خود نام میتونم ایرا ثبت کردم. حالی این فولدر خو هر کس میبینه. میخواست ایرا کسی استفاده کرده نتونه، از روی صفحه در روی صفحه باشه کسی نبینه. بینام جور میکنی. ایرا رایت کلیک کو، رینیم انتخاب کو. بعد از کیبورد آلت میگیری، آلت کنترل نه آلت میگیری و نوشته میکنی که 0160. بعد از او بدانکار اعلامیتی یک انتر کلیک میکنی، این فولدر چی میشه؟ بینام جور میشه. حالا میخواستی بیخی چی نشه، عکسش معلوم نشه، سر نمی فولدر رایت کلیک کو، برو پراپرتیز و در کستومایز برو. بعد از چنج آیکن انتخاب کو، بگو در مابین کلیک کو، یک آیکن خالی، اوکی، اپلای و بعد از اوکی. این فولدر سل کو چی شد؟ ای تو جور شده که کسی او را دیده نمیتونه. خودت کار داشت این نمی جایت سلک کو، این فولدر است. دبل کلیک کو، برای ما باز میشه اون فایل داخل از او استفاده کن. یکی طریق بود. دیگه طریق هم وجود داره. رایت کلیک کو، برو نیو که رفتی، بعد از او فولدر که انتخاب کردی آلت میگیری، 255 نوشته میکنی. بعد از او اعلام میکنی بتن کار یک انتر کلیک میکنی. این باز بینام جور شد. در این صورت باز رایت کلیک میکنی، میری پراپرتیز، در کستومایز میری، چنج آیکن در مابین کلیک کو، یک آیکن که خالی رو بگی اوکی اپلای. بعد از اوکی اپلای کلیک کو، سل کو، ریفرش کلیک کو، فولدر مولدر نیست. خودت کار داشتی سلیکت کو مجای هسته، دبل کلیک کو باز میشه یا دیلیت میکنم. پس میره. خب این بود وظایف سیو. یعنی سیو یک فایل ما را به یک نام در یک جای ثبت میکنه. حالی میایم سیو چی کار میکنه؟ سیو که است یک فایل ما را به یک نام در یک جای مشخص ثبت میکنه. سیو که است بسیار وظایف اجرا میکنه. خو از جمله از که است 4 تا بسیار مهم است. یک وظیفه اینم است که یک فایل ما را به چندین نام ثبت میکنه. دوم وظیفه اینم است که یک فایل ما را در چندین جای ثبت میکنه. سوم وظیفه اینم است که یک فایل ما را به چندین فرمت ثبت میکنه. چهارم وظیفه اینم است که یک فایل ما را که او پاسورد داشته باشه بدون پاسورد هم میتونه ثبت کنه. مثلا اول میایم یک چیزی را مثلا ثبت میکنم. صفحه خالی را ثبت کردم به نام احمد ثبت کردم. در کدام جای؟ در داکومنت ثبت کردم. حالا میخواستی در جای دیگه ثبت کنی، بیا در فایل بگو سیو است. اونمو فایل احمد این دفعه در دسکتاپ ثبت میکنه در جاهای مختلف. باز میخوای نمو فایل احمد دمو دسکتاپ باشه بعد دیگه نام ثبت میکنی. در دسکتاپ به نام احمد 2 نوشته کو، فقط ثبت کلو کنسل کو، با دیگه نام ثبت کن. میخواستی نمو فایل احمد با دیگه فرمت ثبت کنی، مثلا در دسکتاپ ثبت میکنم، در کدام جای در دسکتاپ ثبت میکنی. خب با چی شکل ثبت میکنی؟ به نام پلین تکست انتخاب کردم، به شکل نوتپد ثبت بگو، اینا اوکی. حالی رو بسته کو، بروجه به نام احمد یک فایل نوتپد باز جور شده برای ما خالی، چرا در اوجم چیزی نبود. دیگه وظیفه نوی سیل کو، ما چیزی رو نوشته کردم اینجا، این ما یک ثبت میکنم و پاسورد میتم. آمدم در فایل گفتم ثبت میکنم، در کدام جای؟ در دسکتاپ ثبت میکنم و پاسورد میتم برای چی؟ ای پاسورد دادم، نام دادم. بعد از دو تولز میایم جنرال آپشن پاسورد میتم، مثلا اسد. بعد از او اسد اوکی کلیک کو اسد. بعد از او 4 دفعه یک پاسورد تایپ میکنیم برای ثبت کردم. حالی اگر ما خواسته باشیم از این فایل ای پاسورد اسد از بین ببرم، اول این نمیره ما باز میکنم، اوپن کردم برده، رفتم در فایل گفتم اوپن باز کو چی را، اما فایل ای که در دسکتاپ است رو برای ما چی کو باز کو. اول رمز برش میتی، بعد از او اوکی. حالی بیا در فایل که ما سیو است، بعد از بیا در کدام جای؟ در تولز و جنرال آپشن اینمی پاسورد از بین ببر، دیگه هم چی کو از بین ببر، فقط اوکی کلیک کو بگو ثبت. حالا وقتی که ما اونمو فایل باز میکنم بدون کدام پاسورد برای ما چی میشه؟ باز میشه. این بود وظیفه چی؟ سیو است. دیگه همراه ما اوپن است، چیزایی که تو در کامپیوتر ثبت کرده باشی میخوای او را باز کنی، فقط اوپن استفاده کرده میتونی. بیا در اوپن که آمدی چی را باز میکنی؟ اینمی فایل باز میکنی. بعد از فقط اوپن کلیک و چی میشه؟ عاجل برای ما باز میشه. در اوپن یک چندین آپشن دیگه ما داریم. وقتی که در اوپن آمدی مثلا اینمی فایل احمد هم باز میکنم، در اینجا در می نویگیتر کلیک و چه قسم باز میکنی؟ یک اوپن است که
عمومی باز میکنه، بعد میتونی هر چیز تغییرات هر چیز که بخوای در داخل از کدام میتونی. یک رید اونلی است که تو صرف او را خوانده میتونی. در اون صورت اگر تو این آپشن کلیک کردی این فایل تا باز میشه، مگم دی تو تغییرات آورده نمیتونی. سل کو در بالا گفته احمد فایل که است رید اونلی است، تو صرف خوانده میتونی، دیده میتونی. اگر تغییرات یک کامر هم نوشته کردی، کامگک یک نقطه، حالا اگر تو این ثبت کنی قابل ثبت نیست. سل کو ثبت کلیک کن نمیشه ثبت. مرا میگه the file is read only. برادر این فایل که است read only است، در این تغییرات آوردن نمیتونی. این وظیفه چی بود؟ read only بود. دیگه به همین شکل ما یک چیزی را نوشته کردم، میخواستم ثبت اوپن کنم. این اوسو کو درس ما در اوپن است، ما در سیو رفتم. پس رفتم در اوپن. در اوپن که آمدی بگو یک فایل ماست باز میکنیم، این می فایل است. با چی شکل باز میکنی؟ بگو برادر اوپن از کاپی. اصلی از این باز نکو، کاپی از این برای ما باز کو. وقتی که تو این کلیک کردی برو در اوپن، یک کاپی دیگه از مو فایل جور شد کو احمد نوشته کرده و در پایین نوشته کرده کاپی ون آف احمد. حالا اگر تو در این فایل چیز تغییرات آوردی در اصلیش نمیره، در کاپیش میره. یک دیگه پس رفتم چی کردم؟ در اوپن آمدم این فایل ما باز میکنم. به چی شکل باز میکنم؟ میگم به شکل اوپن این براوزر. براوزر میگه صفحه اینترنت. این فایل عالی غیر فعال است، به خاطر از اینکه این فایل فعال شوه، این کاماند فعال شوه. پس چی میکنم؟ ما آمدم اینجا چیزی رو نوشته کردم، این چیزی رو نوشته کردم، این باید ما ثبت کنم. در چی؟ در ثبت آمدم در صفحه اینترنت یا وب پیجی رو ثبت کنم. این رو ثبت کنم به نام A1 در صفحه اینترنت وب پیج ثبت کردم. آلی رو ما بسته میکنم. پس کنترل دبلیو. وقتی که ما در اوپن برم اونمو فایل اگر کلیک کنم دور A1، پس اونمو اوپن این براوزر فایل شد. اگر تو میخوایی در صفحه اینترنت باز کنی کلیک کو یس کلیک کو آجلو چی میشه؟ اونمو فایل برای ما در صفحه اینترنت باز میشه. دیگه در اوپن که سامرای ما نوشته کرده که اوپن و ترانسفر. اوپن و ترانسفر چی کار میکنه؟ خوب سعی گوش بگیرین. ما این کار نمیکنه وقتی که تو یک فایل خود مثلا نمی تکست است، این نمی را ثبت کنی. در فایل که اومده بگو ثبت میکنم، در کدام جا ثبت میکنم؟ در دسکتاپ ثبت میکنم، مگم به شکلی XML ورد XML داکومنت ثبت کلیک کو. حالا اگر ما اونمو فایل باز کنم، در اوپن رفتم، فایل اوپن یا کنترل او، اونمو فایل چی شد؟ به نام چی بود؟ اینمی است. اگر ما اینمی را کلیک کنم اوپن و ترانسفر چی سل کو؟ در دسکتاپ بود. دسکتاپ اینمی فایل بود. چی شد؟ کدام فایل بود؟ فایل اینمی بود. اینمی را کلیک کو، اینمی بود فکر میکنم. اوپن و ترانسفر چیز فعال میشه. ما زود کلیک کردم به این شکل چی میشه؟ کدام است؟ اینمی فایل است. بعد از بیاد اینجا اوپن و ترانسفر انتخاب کو. حالا میخوای یک فایل دیگه است معلومات یا پراپرتیز زوره در اینجا ترانسفر کنی. مرا میگه کدام فایل است؟ ما در اینجا میم در مای دسکتاپ گفتم، در دسکتاپ که است امروز ما چیز آل فایل انتخاب کو، بگو اینمی فایل است. اینمی فایل چیز معلومات از که باشه در اینجا چی میشه برای ما؟ ترانسفر میشه. اوپن کلیک کو اوکی. اون معلومات از چی میشه برای ما؟ در اون چیزی نبود، این قسم آمد. ما پس از سر میرم در اوپن همون فایل کلیک کردم، گفتم میره برای ما چی کو؟ اوپن و ترانسفر. او خدایا در فایل اوپن اون فایل کلیک کو، دیگه که آمده بگو اوپن و ترانسفر. معلومات در مای داکومنت ما فایل دارم، آل فایل انتخاب کو، بگو اینمی فایل معلوماتش دیگه برای ما ترانسفر کو، فقط اوکی کلیک کو. بعد از او چی میگه؟ cannot be open because there are a problem with the content. خود چیزی مشکل است داخل از او، فقط اوکی که کلیک کردی اونم چیزی معلومات که در اوجا باشه، مثلا معلومات پراپرتیز کل از دایش چی میشه؟ ترانسفر دای جرای میشه. دیگه در اوپن که است امرای ما چیست؟ اینمی فایل مثلا ما داکومنت ما یک فایل دارم، اینمی را باز میکنم. با چی شکل باز میکنم؟ میگم اوپن این پروتکتد ویو. پروتکت میگه قلفه، میخواست این فایل بعد باز کنه که دو تو هیچ تغییرات آوردن نتونی. این قلف است، پروتکت است. در بالا سال کو میگه تو کی کار میکنی فایل تو که است پروتکت است، نوشته بکو امکان نداره. اگر بازم به هر صورت میخوای تغییرات بیاری بگو انیبل ادیتینگ. ادیتینگ چی شد؟ فعال شد، میتونی تغییرات بیاری. خوبی را پس بسته کردم کنترل دبلیو. باز در اوپن آمدم، این فایل میخواستم باز کنم. این فایل با چی شکل گفتم؟ اوپن ان ریپیر. اینمی فایل برای ما باز کو، اگر چیز مشکل داشته باشه او را ریپیر کو. برای ما چیز مشکل نداشت، برای ما چی کرد؟ دایرکت باز کرد. و این دیگه شکی است اوپن ان پریویس ورژن، یعنی در ورژن قبلی را میخوایی را باز کنه، بعد شد پریویس ورژن. چون این فایل های پریویس ورژن ما اینجا نداریم، به خاطر ازی برای ما نو آیتم میچ تو یور سرچ، فقط این را کینسل میکنم. این بود امرای ما چی؟ اوپن. دیگه کلوز است.
کدام داکومنت خالی یا کدام تکست میکس داخل از باش چیز را باز کرده باشه میخوای بسته کنی کلوز کلیک سل کو من رفتم اوپن اینمی رو باز کردم میخواستی را چه کنی بسته کنی کلوز کلیک کو شارتکت کی نیو چیز کنترل ان خب کنترل ان صفحه نو میاره کنترل اس سافت میکنه F12 سیوز میکنه و به می شکل کنترل او اوپن میکنه یا کنترل F12 اوپن میکنه یا Alt F0 اوپن میکنه برای ما صحیح است. این شارتکت کا چی بود اوپن بود دیگه کلوز شارتکت کی چیز آره کنترل W کنترل W چی کار میکنه داکومنت یا فایل موجود رو بسته میکنه. این بود درس روز اولی مایکروسافت ورد. دیگه درس انشالله در روز گذشته بعد خوب به تفصیل ریکورد میکنم.